برای آنه که یک مکان دیدنی شود خدمت بیشتری صرف می شود و آنجا پیش از همه زحمت باغبان و نگاه صاحب باغ به آنجا که چگونه سبزه را می شناند، چگونه گل را انتخاب می کند بسیار مهم است. ولی از این هم زیباتر تصویر و یا نگاه نگارنده ادیب است که بهر خواننده پیشنهاد کرده می شود. ادیب با هر سبزه، با هر گل، با هر سنگی که در راهش می براید گفتگو می کند، آن را تصویر می کند و بهر خواننده پیشنهاد می کند. بیننده عزیز، قهرمان نوبتی برنامه پیراهه نویسنده است خیلی سرمحصول، خیلی نازکبین و خیلی معروف. برادری کلانم و مادرم یک بحث شد. مادرم میگفتن که همون سال سرشوی جنگ دوم جهان در نظر دارم. کرامت الله تولد شده بود. اکم میگفتن که نه، من وقتی که مرا به جنگ میبردن این طفل کرامت الله در سری دستم بود. یعنی یک تاشون میگفتن سال 1941، دومش میگفتن سال 1942. خیر سال 1942 خواهش اکم بجا شد. لیکن روزی تولد ما حیران، هم در بهار جفت میبراید، هم در تیرماه جفت میکنن. بعد من همین حاضر روزی بهار 26 اپریل روزی تولدم گفته هستم، ماهی تیرماه دم یک روزی تولدم گفته هستم و 21 ژانویه سال 1941 هم که کمیس من روزی لنین ده موافق کننده بودن که یعنی لنین فوتی دست و کرامت الله میرزا به دنیا آمده است. همینطور بود. والدان کرامت الله اصلا اهل ضیا بودند. پدرش ختم کرده مدرسه های بخارا و مادرش دوستدار ادبیات کلاسیکی تاجیک بود. صلح‌های بعد جنگی همین گونه می شود که وابسته به ساختار همون وقته پدر بر وقت سال 1950 از بین رفتن و خیالم در صنف اول میخوندم و مادرم بودن. گفتم که همین زمان جنگ تأثیرش و بسیار سالهای می بعدم گذشته بود، نان نمی رسید. مادرم بعضن همراه هم سرکچینی می رفتن، نان می افتیم و بعد از اون حتی همین خورد بودم در صنف 8 و 10 اعضای کلخاص حساب می افتم. دیها خوندم، 4 ساله بود ابتدایی و بناهای مکتب در داخل فرم کلخاص بود. چند خانه، در چند خانه صنفخانه ها بودند و این صنفخانه های تصویرش در رمان ماجرای زندگی هست. بعد من از دهه نیلکان از مکتب زی به دهه راحتی، اونجا مکتب 10 ساله بود. یگانه مکتب 10 ساله در همون محل های هم وحدت
وقتش آرگنیز آباد میگفتیم و هم امروزه ناحیه رودکی. در مکتب میخوندم، کتابخانه بود. کتابخانه مکتب در تک چنار یک مرد مجروح شرکت کننده جنگ جهانی کتابدار بودند، نور گلانوف میگفتند و اون کس اینقدر کتاب بسیاری میخوندن و با ما خوانندگان توصیه میدادند که بیش کتاب خوانیم. کرامتالله میرزایوف نخستین نوشته خویش را هنگام مکتبخانه نوشته است. محض همان زمان آبرو و سهم قلم را در حیات خویش حس کرده است، زیرا در زمان مکتبخانه یکی از محبوبترین نگارنده های خردسال به حساب می رفته است و چند مراتب هم شده است که از عنوان نشریه های محلی و ناحیوی برایش تحفه ها پیشنهاد کردند. هم روزا در پختچینی بودیم، معلم همه بچه های همسنفا من جمع کردند، یک لحظه مجلس کردند و من تحفه روزنامه تقدیم نمودم و خیلی تعریف شنیدم که من صاحب همین خیلی یک مخالفات روزنامه شدم و مخبری فعال بودم و باور کنید که همین در خوردی همین وقتی که در روزنامه پنیر تویستان همین یگان مقالم چاپ میشد، در زیرش میدیدم که نوشته شده کرامتالله میرزایوف خواننده صنف هفتمی به مکتب میانه به نام احمد دانش. همین خیلی خرسند میشدم، خیال میکردم از من خرسندتر کسی نبود. در اینجا برای شرایط ایجاد و تحصیل دیگر بود، یعنی در فکولته تاریخ فیلولوژی میخواندیم. در اینجا محفل بود، محفل ایجادی ادبی، استاد طلا فولادی رهبر این محفل بودند و یک همون گروهی که ما میخواندیم 17 نفر بودند. قریب همون گروه همین شعر میگفته که اهل ایجاد لایق، مهمان بختی، بنده. از همون گروه و نام عنوان شاعری خلقی نویسنده خلقی رسیدیم و بعد به عضویت نویسندگان اتفاق نویسندگان عباد ظریف قبول شدند، عبدالرحمن بابایوف و از همون گروه دکتر و علمای بسیار نمایان هستند تعلیم گرفتگی و همین خیلی یک بحث ایجادی بود، خصوصا در این دوره لایق که رهبری همون محفل شده بودند بسیار نامدار بودند. کتاب اولشان برآمده بود و ما در اطرافشان بودیم و اون کس همون بچه‌های اندکی نو یکی می نویسگیه میگفتن که اکنون من یک جریان هستم، جریان لایقیزم و این جریان باید همین با سره کرده اعضا پذیرم و بنده هم یکی از همون اعضایان همون جریانشان پذیرفته بودند. در دانشگاه حیات دیگر بود میگوید. اکنون او در برابر دیگر همسالان خود در درس بزرگترین استادان می نشست و همیشه کوشش می نمود تا از قطار دیگر همسالان صاحب قلم خویش دور نماند. از روزگار دانشجویی بیشتر رهپایی های مادر و نزدیکانش در یاد مانده که همیشه با حسرت از آن روزگار یاد می کند. در دانشگاه می خواندم، مادر همون یک پیسه نیم پیسه خون نمودشان به من می دادن. افهم بودن خاصیت رحمتی و زن همون تنگ حقوی خون کردگیشونه وقتی که می رفتم به دیه به من می دادن. به هر حال اون وقت هم استیپندی می دادن، جای خوب بود، اندکی بی بود، لیکن خیر تا یک درجه سن سال بلند شدن، تا یک موقع گرفتن، زندگی من بعد فوت قبلگاه خوش نبود و باز می نویستم. همون نویستن در میان مردم حرمت می آورد و من
هم یک تا نیم تا مقاله هایم در همون گزیت های رایانی و بجای کشا میشد. مردم علاهیده حرمت میکردن که این یک چی می نویسد. او برو برای نویسنده از اون خوردیش از مقاله های مایده کم پیدا میشده است حرمت. و امروز من شکر میگم که همه یک نام و نشان در من پیدا شده. تمام اهل جمهوری میشناسند. баъди хатми донишгоҳ кароматулло аввал чанд сол ба ҳайси омӯзгор фаъолият мекунад. дар ёд дорад вақте ки нахустин ҳикояяш аз ҷониби бузургони адабиёт пазируфта мешавад ва онро дар қатори дигар эҷоди навқаламон ҷоб мекунанд. فراموش نمیکنم 2 سپتامبر سال 1965 بود. من محرر روزنامه بردیو بودم. پوری نیسو مددگارم شدن. یکی کوی کلونم چاپ شد. و بعد از اون از اتفاق نویسنده ها بعد که اندک حکایه هایم چاپ میشد با من و با عبدالحمید فرمودن که کتاب های من رو به چاپ آماده نماییم. اون وقت همین خیلی بود که کتاب از نظر اتفاق نویسندگان میگذاشت. کتاب نو قلم محاکمه میشد، مکتوب میدادن و هم مکتوب دادن در حال نه. بعدی که همون نو قلم یک نام و نشان پیدا میکرد بعد همه خیلی میشد. یعنی همین من و عبدالحمید فرموده بودند که کتاب های من رو سپاریم برای محاکمه. و همین عبدالحمید و من گفتن که همین یکون چیزی کلانتر هم داره که در میان همین نوشته های حکایت پرتایه. هم گفتم همین شبا من در بالای صندلی یک چیزی کلان می نویسم، خودم با خودم نمیدونم وای چی بود، کلانتر بود. همونم داخلی همون مجموعه با گذاشتم و بعد سپردیم. از اتفاق نویسنده با من تلفن میکنن که اما قصه تا خوندیم، قصه نقض بود است، چاپ می شود در صدای شرق. همینطور یک اولین راهی ایجادم و طفیل همون حکایه اول و کتاب اولم که با امید ستاره امید نام گذاشته بودم. بعد از آن کرامتالله میرزایف پرره به ایجاد آغاز میکند و در بخش‌های گوناگون فعالیت می‌نماید. پیراهی ایجاد او را با بزرگان ادبیات آشنا می‌سازد و صحبت و همنشینی آنها دنیای یک ایجادکار جوان را دیگر می‌کند. کرامتالله میرزا از نویسنده‌های معروف تاجیک است. من تقریبا نیم عصر کم و بیشتر میشناسم، هم نشینیم، هم قلمیم. اثرهای زیاد ایجاد کرده است. با خواننده آشنا است، خواننده خوب میشناسه. کرامتالله میرزا را هم قصه های خواندنی دارد، رمان، خب رمان های خواندنی دارد، حکایه ها، خاطره های زیاد دارد. یک نویسنده که هم سینش هم پهنوی ایجادیتش به جای رسیده است، بلند است. از روی این نوشته های من، از روی این کتاب های من فیلم ها بنوار گرفته هستند که و بسیار همین بعضا بنده را میگویند که یک نویسنده سرمسئول است و بسیار میشناسند در جمهوری بنده را و این هم با خیالم به طفیل فیلم ها همین آشنایی من، شناسایی من و اهل خانه و مردم پیدا گشت. مثلا همین فیلمی در ارضی پدر و خودی قصه در ارضی پدر
که بسیار مخلص پیدا کردگی بود. شروع کنیم اگر از قصه درد عشق تا در آرزوی پدر و مرگ بیگناه و تا عشقی سرخور و تا اون قصه دیگر که از روزگار بسیار تلخ و پیچیده پدرشون قبلگاهشون نوشتن. در همه همونا لحظه ها، خاطره ها، خاراکتر ها از همه مهمش برای نصر خاراکتر و درد ارمان های انسان بسیار خواندنی روی کاغذ آمده است. در اثرهای نویسنده حیات پس جنگی دهات بیشتر تصویر یافته است که بسیار خواندنی است و خود او میگوید که پیش از همه حیات سالهای نورسیش و حال و روز اشتراکچیان جنگ برایش تاثیر کرده است تا هر حالت را به قلم دهد. آچش خیز خانه می روی، تیره مار شده است، بین باران می بارد، خنک می خودی. خنک می خورم. شاهبازهای من، فردوس، نادیر، اکرم جان، مگر در جای گرمند. یک روی نکن و خیز خانه می روی. هیچ جا نمی روم. از همین جا گسیل کردم، در همین جا رهش را می پایم. خواب دیدم، می آید، سرم می آید. من می دیدم در همون دههای خودمان که از اون قریب 50 نفر جنگ در اشتراک داشتن، همین برگشتگی هاش همه مجروح. می دیدم که بابای حفیظ همین اصاب غلقتی راه می گرد، بابای ابراهیم خوجم اصاب غلقتی راه می گردد، بابای امام از چشماش ماندگی نابینا می رود، محمدی نیمان هم همینطور. بعد از همه اساسیش کمپیری دوشنبه چی می گفتیم و دو فرزند داشته همون از دست داده بود در جنگ، ایشونو عظیم خان می گفتند. و همین کمپیر همین در فراق فرزندان، در غم فرزندان همیشه از عقل بیگانه گشت. کرامتالله میرزایف نوشته های زیاد دارد و در سالهای گوناگون نوشته های او برای خواننده ها پیشنهاد شدند. معلوم است که در عمق اساسی اثرهای این نویسنده حیات دهه تصویر یافته است و او بیشتر کوشیده است مکان زیست خویش را در اثرهای خود تصویر نماید و همین گونه هم شده است که قهرمان هایی که او تصویر کرده است اصلا قهرمان هایی هستند که در جامعه با آنها روبرو شدن ممکن است. او میگوید که در چهره قهرمان اثر در آرزوی پدر او اصلا حیات برادر خویش را تصویر کرده است. من همین زحمت عزای مهربانی که به قلم آوردم همون در شخصیتی هم برادرم دیدم و با مادرم به خانه ما آمده بود. در خانه ما باز از پدرم فرزندهای دیگر بود و همون طفلی که همراه مادرم آوردگی بودن در خانه ما اقراضی نیک نداشت، هرچند که یک احترامش نشد، لیکن حتی همین خیلی وقتایی بود که همون زمانهای پیشی نان نبودن، عذاب گرسنگی، این برادرای دیگری من همون برادری از پس مادر آمدگی همون بغلاش کافته میگفتن که با همین مادرش به این نان نداده باشد. یعنی همین طفلی که در از پس مادر با شوهر همراه مادر به خانه پدری اوگای می رود کلش ناخوش است و این درد است. همین درد من در همون در آرزوی پدر بیان کردم که همین میگم همین فرزندا همون با پدر مادر خود باشند. یک گپ است در تاجیکی که هر گل به پوته خود بوی دارد. هنوز در دوران شوروی کنستودای تاجیک فیلم اولین بار با زبان تاجیکی از روی قصه درد عشق فیلم همنامه به نوار گرفته است که تا امروز جانب دقت تماشابینند.
در زمینه رمان سگانه در آرزوی پدر عبارت از 23 قسمت سریال همنام تنظیم گردیده است که نه تنها در تاجیکستان بلکه در ایران و افغانستان معروفیت و محبوبیت خاصه پیدا کرده است. خیر مایلش من راضی، بچه‌ات رو هم بیار. لیکن بی‌ادبی نکند. با بیرون کمتر براید. میفهمی از طعنه مردم میترسم. اگر شنوم که عبدالشکر ککندار شده است گویند، از خودت گله کن. حکایه اولم عیب از خودتون دادر بود. در همونجا همین از به تجربگی من وقتی که درباره دیرکتوری مکتب سخن میگویم، همون مکتب رو می نویسم، محکوم میکنم رفتار ناجای همون معلم. در همون مکتب یک حوض هم بود. همون در گرد حوض درخت ها بیت ها بودن. وقتی که این حکایت چاپ شد، همون یک دیرکتوری مکتب قهرمان مافی با اداره روزنامه آمده گفت است که همین درباره من نوشته است. البته درباره وی نوشته شدگی نبود، لیکن وی برای اثباتش میگد که همه حوض در مکتب ما هست. یعنی این همین به تجربگی بنده بود در حکایه اولم که همون بعضی لحظه های بعضی همین ابیکت های همون نه روی راست همونجا بیان میکردم، بعد این خیلی نمیگفتم. اونطور است. از روی اثرهای کرامت الله فیلم ها برداشته شدن که این محبوبیت اون نویسنده را در بین مردم زیادتر کرد، خصوصا هم در عشق و هم در آرزوی پدر. روی نوار آمد، از روی او نوار رژیسورای خوبی ما کینو تهیه کردند. دیگر امروز هم فعال است با رفتن همین قدر چیز. همیشه می نویسد، همیشه نامش در مطبوعات در چیزا در زیر حکایه می نویسد، خاطره می نویسد، سرگذشت های عجایب می نویسد، درباره هم کلماش می نویسد. همه این از فعالیتمندی یک نویسنده ای که فرض کنیم از آغازش از راه دهه سر شده باشد، امروز نشانه است، از همون چیزا نشانه است، از همون ستاره امید که قصه نخستین کرامت الله عزیز ما بود تا امروز فعال است در میدان نثر، در میدان نثر و همچنین دیگر در رشد نشریات و مطبوعات هم حصه دارد. برای یک نویسنده ای که هم اینقدر اثر می نویسد و زندگی نظر خودش دارد، به انسان نظر خودش دارد، به هم تحولات های زندگی که در این دوران استقلال با وجود آمدن، هم دوره های پیچیده و هم دوره های رشد نظر خودش دارد. برای یک نویسنده من گمان میکنم این زحمتی بسیار خوب است، زحمتی است که از فعالیت او نشانه هم در ادبیات است، هم در کار و پیکاری او. وقتی که در آرزوی پدر نشر رسید، نقش اساسی را محمد جان شادی به جا آورد در نقش ناظمی و یک نقش بسیار منفی در نظر آدم ها بسیار بد و خود محمد جان شادی هم در نظر مردم یک بد نمایان شدگی شد. بدمست، اویله ویران کرد، فرزند نگاه بین نمی کند. همین خیلی مردم در حقش عقیده پیدا کردن. یک وقت همین آدم در سار یک توی می شود، هم وقتی که همین فیلم نمایش می دادن، بعد یک کمپیر دا می گویند که همین ناظمی آمده است، همین قشلاق ما همین توی برده زاده است. میگن نخود که خوب مست است و مست بود و همین آمده بود توی ده سرور شده باشد. کمپیر می رود تیغ زده
و می‌بیند همونجا که ناظمی گپ زده است. محمد جان شادی جیغ میزند میگه بچم تو همه که آدم نقص بوده اخو ویلت صاحب شو. قلم آب روش با قلم آب رو یافتن از همه وظیفه ها بلندتر بوده است. همین که خیال دارم که نفقت هم باشیم پیرم که شده باشیم همین احترام مردم ما باز دل منو با خود میکند توسط قلم پیدا شده هستیم.